اعدام و پادکست آخرین شاهد. در این اپیزود میخوام در مورد هر دو موضوع با شما صحبت کنم. شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا دارم قیمه ها رو میرزم تو ماستا. واقعیت اینه که هفته گذشته من اومدم یه ویدیو ضبط کردم. به بهونه یک پادکست میخواستم در مورد موضوع اعدام صحبت کنم. 3 کتاب بهتون معرفی کنم که از چند زاویه دید موضوع اعدام رو بررسی میکرد. چون پادکست خوبی بود میخواستم که اون پادکست پروموت هم بشه، اما یه اتفاق خیلی تلخی افتاد. همزمان با تایمی که من اون فیلم رو گرفتم و در حال آماده سازیش بودم، خبر اومد که پادکستر اون پادکست به زندگی خودش پایان داده. و از اون فجیع‌تر خبر اومد که ایشون مظنون درجه 1 پرونده قتل همسر خودش هم هست. البته تحقیقات پلیس هنوز در مراحل ابتدایی. توی این چند روز شایعات بسیار زیادی منتشر شده که این شایعات خانواده بازماندگان رو به شدت آزرده خاطر کرده. من در اینجا قرار نیست در مورد اون شایعات و پرونده صحبت کنم، چون اصلا هنوز هیچی معلوم نیست و هر حرفی که بزنم ممکن چند روز دیگه زده بشه زیرش، شواهد جدیدی پیدا بشه. چیزی که من میخوام در مورد صحبت کنم در مورد پادکست آخرین شاهد و اون پوینت هایی از این پادکست که به ویدئوی امروز من یعنی بحث اعدام هم مرتبط میشه. من به سانسور قائل نیستم و اون ویدئویی که هفته پیش ضبط کردم رو بخش زیادیش رو میخوام نشون بدم، اما یه مشکل اخلاقی این وسط وجود داره که من حقیقتا خودم به خود درگیری حادی برخوردم. از اون طرف گفتم پوینت های خوبی توی این پادکست وجود داره و یکی از اولین هدفهای من پروموت کردن پادکستی بود که فنشم. از یه طرف دیگه من چطور میتونم بیام محتوایی رو پروموت کنم که سازندش اقدام به خودکشی کرده؟ من چجوری بیام پادکستی رو پروموت کنم که سازنده اون پادکست مظنون یک پرونده زنکشیه؟ یه سری ملاحظات اخلاقی این وسط وجود داشت. حقیقتا من دو دل بودم، ناراحت بودم سر این داستان، ولی من هم به خودسانسوری اعتقادی ندارم. حسم رو نسبت به این وقایع توی ویدئوی قبلیم گفتم. همین که به اندازه کافی محتوای چرت و پرت داره در مورد این اتفاق نشر داده میشه توی اینترنت. دهن مردم که نمیشه بس. هر کی داره از زاویه دید خودش دریوری تفت میده، شایعه ها رو نشر میده در مورد این پرونده. حالا که همه قراره در مورد این موضوع صحبت بکنم، من لااقل میخوام از یک دریچه درست درمون وارد ماجرا بشم، به جای اینکه بخوام بیشتر آسیب بزنم از آسیب‌های بیشتر جلوگیری کنم. چون به بهونه این پرونده من دارم میشنوم که یه عده خیلی توی سوشال مدیا دارن از مجازات سلب حیات حمایت میکنن، مخصوصا که امسال هم پرونده معروف آرمینا غزل بود دیگه اسمش، که فیلم سینماییش هم ساختن الان بی بدن روی پرده سینما. به واسطه اون فیلم یکم ذهن مردم به اندازه کافی روی این پرونده حساس شده و دوباره یه سری زمزمه ها داره میپیچه که خوب شد که خودشو کشت، اصلا اینا رو به اعدامشون کرد و یه سری صحبت ها توی اینترنت هست که خودکشی و اعدام رو تشویق میکنه. حالا که قراره در مورد این فرد صحبت بشه، بالاخره این از کنترل من و شما خارجه، گفتم که من به بهونه این پادکست بیام و اتفاقا خیلی جدی‌تر و بیشتر روی مجازات سلب حیات مانور بدم. برای همین از این تیکه به بعد صحبت هام من اون ویدئوی قبلیمو یه بخشایشو میچسبونم که تکرار مکررات نشه، ولی یه بخشایشم با همین وجنات سر و وضع جدید ضبط میکنم که یه سری حرفایی رو کمتر بزنم، یه سری حرفایی رو جدید اضافه کنم. بخشش لازم نیست ادامش کنید یا بخشش لازم نیست ادامش کنید. در این اپیزود میخوام در رابطه با اعدام با شما صحبت کنم، پس تا پایان این ویدیو با من همراه باشید. دلیلی که من این ویدیو دارم ضبط میکنم یک پادکسته. پادکست آخرین شاهد رو من سالها دنبال میکردم به عنوان یه چنل پادکست جنایی. اون موقع مری جین نبود یا حداقل انقدر معروف نبود. توی اون چنل که به طرز عجیبی 2 ساله که ادمینش ناپدید شده، اصلا من نمیدونم چرا دیگه فعالیت نداره.
یه مجموعه 5 قسمتی داره به اسم مجازات. من لینک پادکست رو توی دیسکریپشن براتون میذارم، اگه کسی حالشو داشت بره این پرونده ها رو گوش بده. این 5 قسمت مجازات در مورد چند تا پرونده جداگونه است که توی یه بازه زمانی توی بریتانیا خیلی جنجال برانگیز بودن. به واسطه اون جنجالی که این پرونده ها داشتن و یه سری کنشگریایی که توی این کشور وجود داشته، مجازات اعدام دیگه اجرا نمیشه توی این کشور. چرا؟ اینجا دیگه بعد یکم پرونده ها رو اسپویل کنم. چند فقره قتل بوده، چه قتل کوچیک در حد خشونت خانگی و اینا، چه قتل در حد قتل سریالی که خیلی اصلا ابعاد افتضاحی داشته، و چه یک قتل بسیار جنجال برانگیز، طرف دوست پسرش رو در ملأ عام تیربارون کرده بود. این چند تا پرونده وقتی که خب میرفتی ریشه های این پرونده رو میدیدی چه چیزی باعث این حادثه شده بود، میدیدی که نه تنها یه سری تبعیضای جنسیتی و تبعیضای ساختاری خیلی افتضاحی توی جامعه وجود داشت که اون مجرم رو به اون شرایط وامی داشت، بلکه به خاطر یه سری خلأهایی که توی اون پرونده ها وجود دارن اصلا شخص اشتباهی اعدام میشه. یعنی اون زمان حالا یا شاهد معتبری نبوده یا مدارک به درد بخوری نبوده، به هر دلیلی توی اون چند پرونده حکم اعدام صادر میشه. توی موردش که اصلا علنی بوده طرف مرتکب قتل نشده، هم دستش قتل مرتکب شده، منتها میزنن این یکی رو اعدام میکنن. مورد دیگری فردی اعدام میشه ولی در واقع چند سال بعد متوجه میشن که این زن و بچه خودشو نکشته بوده، قاتل فرزند و همسرش یه قاتل سریالی بوده که تو همون ساختمون 8 جسد دیگر رو مخفی کرده بود و اون فرد به اشتباه اعدام شده بوده. از این جور پرونده ها کلن کم نداریم. مثلا اگر پادکست بی پلاس رو شنیده باشین، یه اپیزودش که اینجا عکسش نشون میدم دقیقا یکی از همین پرونده ها بود. مردی که متهم شد همسر و فرزندانش رو آتیش زده، بعدن که شواهد بهتری به دست اومد به واسطه حالا تکنولوژی یا هر چیز دیگه‌ای، گندش در اومد که این در به در بیگناه بوده، به اشتباه اعدام شده. یه عده میان توسل میابند به همین استدلال برای اینکه مخالفت کنن با بحث اعدام. میگن که ما الان فکر میکنیم طرف مجرمه، اگه پس فردا گندش در بیاد کار این نبوده چی؟ ما داریم مرتکب قتل میشیم، ما داریم یا انسان اشتباهی رو میکشیم. یه عده دیگه فلسفهشون برای مخالفت با اعدام اصلا خود فلسفه اعدامه. اصلا میگن ما کی باشیم که حکم سلب حیات بدیم؟ همه انسان ها فارغ از اینکه چقدر آدم خوب یا گوهی هستن از حق حیات برخوردارن. اگر ما قتل کنیم از اون آدم بهتر نیستیم. یه سری آدم هم هستن که دیدگاهشون به مجازات اعدام اینه که اعدام شکنجه است و اعدام مجازاتیه که درس عبرت نداره. معمولاً زیاد پیش نمیاد که کسی چون فلان جرم حکمش اعدامه نظرش عوض بشه و اون جرم رو مرتکب نشه. خیلی وقتا جرم در حالتی داره اتفاق میفته که میشد از اون شرایط پیشگیری کرد. یه سری تبعیض‌ها، یه سری آموزش بد، یه سری بیماری‌ها افراد رو به جایی سوق میده که مرتکب آدمکشی و جنایات مزخرف این مدلی بشن و این آدم خودش آسیب دیده است. ما میتونیم که این فرد رو بازپروریش کنیم، میتونیم دوباره آموزشش بدیم، درمانش کنیم، تربیتش کنیم، یا حالا میتونه به جامعه برگرده و متوجه میشه که کارش اشتباه بوده، یا دیگه اگه خیلی کیسش حاده نهایتا نمیذاریم به جامعه برگرده، نه اینکه بزنیم بکشیمش. به جای اینکه صورت مسئله رو حذف کنیم باید بیایم اون مشکلات رو، اون تبعیض‌ها رو، اون ساختار نابرابر رو برطرفش کنیم، نه اینکه بزنیم آدم‌ها رو شتک کنیم. این چند تا استدلالی که گفتم رایج‌ترین استدلالایی هستن که در مخالفت با حکم اعدام گفته میشه. در نهایت من میخوام استناد کنم به صحبت‌های پادکست آخرین شاهد، 5مین قسمت، یعنی قسمت آخر از اون 5 قسمت که پرونده مجازات هست. در این پادکست اطلاعات خیلی جالبی داده میشه درباره مجازات اعدام و دیدگاهی که توی بریتانیا نسبت بهش وجود داره. داشت میگفتش که به هر حال این مجازات کم طرفدار داره توی این کشور، مخصوصا که خب چند نمونه تجاوز و قتل سریالی خیلی فجیعی رخ داده بود. به خاطر این پرونده ها که خیلی هم سر و صدا کرده بود
موافقان مجازات اعدام اون موقع خیلی داشتن این مسئله رو روش میدادن، ببینین اعدام نمیکنین، این حیوانای وحشی دارن بیشتر میشن، تشویق میشن، اینا رو بعد تو خیابون جمعشون کرد، بعد نابودشون کرد، اینا حتی تو زندان بودنشون هم خطرناکه. ولی با این وجود یه سری آماری رو تو اون اپیزود آخر داره ارائه میده که نشون میده که تمایل به مجازات سلب حیات بعد از چند نسل توی این کشور کمتر و کمتر شده. یعنی اول به هر حال یه سری اکتیویست و یه سری مردم مخالف اعدام بودن، فرض کنین نصف جمعه، نصفشون موافق بودن نصفشون مخالف. زمانی که بالاخره قانونی تصویب میشه که مجازات اعدام اجرا نشه، به هر حال خیلی ها ناراضی بودن، ولی این درصد ناراضیون بعد از مدتی کمتر میشه و الان در کمترین حد خودش رسیده نسبت به 1 قرن گذشته. چرا دارم به این حرف اشاره میکنم؟ یه سری دوستان میان میگن که نه، ما باید فرهنگ آروم آروم اصلاح بشه، تغییر از پایین باشه، تغییر نباید از بالا باشه. ببینید این مطالبه‌ای بود، یک تغییری بود از پایین، ولی الزاما همه پایینی ها مایل به تغییر اوضاع نبودن. وقتی که این مجازات متوقف شد به خاطر حالا اتفاقایی که افتاد و فرصت برای فرهنگ سازی بیشتر بود، این قضیه به مرور زمان کمتر شد. ما نمیتونیم بشینیم یه زمانی همه مردم یک جامعه به راه راست هدایت بشن و بعد بگیم باید یه تغییری انجام بشه. تغییرات بعد از پایین باشه ولی استارتی هم بعد از بالا بخوره. همیشه دیدگاه نظر شخصی من این بوده. بذاریم یه مثال دیگه بزنم. ما اگر بخوایم که صبر کنیم که همه انسان‌هایی که برده‌دار هستن خودشون متحول بشن و بگن ما به راه راست هدایت شدیم دیگه نمیخواهیم برده‌داری کنیم چون برده‌داری غیر انسانی است، شاید یه عده از سر انسانیت بیان میگن آقا من دیگه نمیخوام برده نگه دارم، ولی بقیه جامعه که از برده‌داری دارن نفع میبرن رو نمیتونید متقاعدشون کنید با صرف فرهنگ سازی منتظر باشید که اینا سرشون به سنگ بخوره. یه وقتایی تغییر یه بخشش بعد از پایین باشه، قبول، باید فرهنگ سازی بشه 100%. آموزش و فرهنگ سازی بیس هر چیزی هست، ولی نه به قیمت اینکه اول جامعه آدم بشود و بعد ما کاری بخوایم بکنیم. در رابطه با برابری جنسیتی همینه، برابری دستمزد، حق طلاق و خیلی چیزهای دیگه هم همینه. برای همین بود که اعدام برای من یک بهانه بود که همزمان هم به این موضوعات اشاره کنم، هم به خود اعدام اشاره کنم. بازم تاکید میکنم این بخش از صحبت‌های من در این ویدیو رو با اون ملاحظاتی که اول کار گفتم باید بشنویم و بفهمیمش. برای ماهایی که ژانر پرونده‌های جنایی دوست داریم، حالا پادکست، ویدیو، سریال، فیلم، اینجور چیزا رو دنبال میکنیم و میبینیم، با این تجربه بیشتر شاید آشنایی داشته باشیم تا کسایی که به این موضوعات علاقه‌مند نیستن. واسه همین میخوام این تیکه رو بیشتر بازش کنم. وقتی که شما میرین پرونده ها رو مرور میکنین، اولا میبینین که اکثرا بیشتر افرادی که مرتکب قتل و جنایت‌های فجیع میشن کسایی هستند که کودکی و زندگی خوبی نداشتن یا در طول زندگیشون علائم هشدار خیلی زیادی از خودشون نشون دادن و کسی اون علائم رو جدی نگرفته، در صورتی که اگر زودتر بهشون کمک میرسید این کارا رو انجام نمیدادن. و این نکته رو باید در نظر داشت. ما در جهانی داریم زندگی میکنیم که جهان عادلانه و درست و درمونی نیست، پر از لایه‌های ستم و تبعیضه، پر از روش‌های طرد کردنه و وقتی که به یه نفر انواع اقسام ستم‌ها را روا می‌داریم و بیشتر از خودمون طردش می‌کنیم، خطر این که یک مجرم، یک جانی، یک آدم خطرناک بعداً تحویل جامعه بدیم خیلی میره بالا. برای همین اهمیت و ارزش داره کسایی که اینجور محتواها رو می‌بینیم، می‌خونیم، چون آموزنده است. فکر نکنین که چون ما داریم این محتواها رو می‌بینیم علاقه‌مندیم، پس یه مشت بمب ساعتی هستیم که هر لحظه قراره که بزنیم دور و بریامون رو بکشیم، بخوریم، نمیدونم تجاوز کنیم یا همچین چیزی. قرار نیست الزاما این اتفاق بیفته. شاید با اینجور محتواهای عده تریگر بشن، نمیدونم تشویق بشن که یک جنایتی رو انجام بدن، ولی در بیشتر موارد این اتفاق نمیفته. اتفاقا کسایی ما این محتوا رو دنبال میکنیم که میخوایم یاد بگیریم، بفهمیم که تو مغز طرف چی میگذره، چه علائم خطر و هشداری وجود داره، اگه تو شرایط مشابه قرار گرفتیم چجوری از خودمون محافظت کنیم، اگر کسی رو دیدیم این علائم رو داره چیکار باید بکنیم، رفتار صحیح چیه، چجوری میشه پیشگیری کرد. پس من خیلی ممنون میشم که ماها رو به خاطر اینجور تمایلات و اینجور سبک زندگی قضاوت نکنید، چون واقعا کار درستی نیست.
نمیخوام بگم ما بهترین لایف استایل رو داریم، ولی دلیل نمیشه که ما یه مش قاتل بالقوه باشیم که هر آن ممکنه بالفعل بشیم. نکات بعدی هم در ادامه ویدیو بهش میپردازم. فعلا این یه تیکه رو اینجا چسبوندم چون به بحث پادکست مرتبط بود. حالا به بهونه این پادکست ها دوست داشتم که در مورد چند کتابم با شما اینجا صحبت کنم. اولین و بهترین کتاب این بزرگواره، آخرین روز یک محکوم و کلود ولگرد. این کتاب 2 داستانه که توی یک کتاب چاپ شده. نویسنده ویکتور هوگو، ترجمه محمد قاضی، یکی از بهترین مترجمایی که متاسفانه در قید حیات نیست. نشر سالس. در هر 2 کتاب دید انتقادی به موضوع اعدام وجود داره و توی هر دوش تقریباً زاویه دید کسیه که قرار اعدام بشه و بخشودگی در کار نیست. حالا شما توی این 2 داستان، مخصوصا توی آخرین روز یک محکوم، دقیقاً میتونین درک کنین که چرا اعدام شکنجه است. ببینین یه پدیده‌ای وجود داره به اسم death row. فارسیش میشه صف اعدام. مثلا اونایی که توی آشویتس میرفتن یا تو تربلینک ها یا سایر اردوگاه‌های مرگ دوران نازی ها، یه سری میرفتن توی اتاق با گاز کشته میشدن و بعد جنازه‌شون رو میبردن کوره جسد سوزی. اون بخشش جدا، یه فرآیند دردناک و سختیه. اما اون بخشش که بیرون در اتاق اتفاق میافتاد، چون تو هر اتاقی دم درش صفی بود از کسایی که قرار نوبتشون بشه برن توی اون اتاق. این صفه و اون انتظار پشت در به مراتب وحشتناکتر از فرآیند مردن توی اتاق گاز بود. حالا این یه مثال خیلی حاده، ولی تو ابعاد کوچیک‌تر هم میشه اینو توضیحش داد. مثلا حالا توی ایران یا هر کشوری که مجازات اعدام وجود داره، اگه دقت کنین زندانی رو یه روز زودترش میبرن انفرادی که تنها باشه و تو اون موقعیت میخوام مثلا حواسشون بهش باشه که یه وقت بلایی سر خودش نیاره، که هیچ وقتم درک نمیکنم چرا. شما میخوایم به هر حال بکشینش، من نمیفهمم. حالا از این داستان بگذریم. اون فرایندی که طرف سپری میکنه تا اینکه برسه به پایه چوب دار اعدام یا حالا هر چیزی، اون فراینده طرف 1000 بار میمیره و زنده میشه. جاهایی که مجازات اعدام وجود داره خیلی وقتا از این روش برای تنبیه و شکنجه و ترسوندن زندانی که به حرف بیاد استفاده میکنن. یعنی میخوام بگم اینقدر جنبه شکنجه روانی داستان قویه و شما دقیقاً میتونید رد پای این شکنجه روانی رو توی نوشته های این آدم بخونین. داره به این فکر میکنه که اگر من اعدام بشم پس فردا دخترم چی میشه، بچه من وقتی میگه بابام کجاست میخوان بهش چی بگن، کی برای بچه من پدری میکنه، و اون صحنه هایی که داره به دخترش فکر میکنه عمیقاً دردناکه. یه تیکه از متن رو که مرتبط با صحبتمه رو دوست دارم براتون بخونم. من قبل از اینکه محاکمه و محکوم به اعدام شوم، بیشتر از حال حاضر احساس ندامت و پشیمانی می کردم و از وجدان خود شرمنده و منفعل می شدم. لکن از آن به بعد ترس و تشویش اعدام دیگر جایی برای این قبیل افکار در مغزم باقی نگذاشته است. خیلی قشنگ داره به این نکته اشاره میکنه، این که مجازات اعدام بیشتر از این که شما رو شرمگین کنه از این که یه کاری رو انجام دادی و روبرو کنه شما رو با تبعات گندی که زدی، باعث میشه که فقط از مردن بترسی و اصلا دیگه مغزت به اون سمت آنتن نده که من یه کار اشتباه کردم. نمیتونه یه مجازات کارآمد و خوبی باشه. حالا میخوام برم سر وقت کتاب دوم. جلاد لاغر، نوشته دارن شان. این کتاب بی‌نظیره، هم برای کسایی که ژانر فانتزی دوست دارن، هم برای کسایی که دوست دارن آدم شدن آدم نشدترین انسان روی کره زمین رو به چشم خودشون ببینن. نمیدونم برای کسایی که به ژانر فانتزی علاقه ندارن اثر جالبی هست یا نه، چون من خودم عشق فانتزی ام، واسه همین نمیتونم درکتون کنم. اما این کتاب بسیار آموزنده است. من نمیدونم چرا یه عده میگن فانتزی مال کودکانه. به نظر من این کتاب برای بچه خیلی کتاب دارکیه و برای بزرگسالان خیلی آموزنده تره. بماند که خودم تینیجر بودم خوندمش. داستان در مورد یک سرزمینی هست که توی اون سرزمین زندان که نداره، هر کی هر جرمی که مرتکب میشه پخ
جلاد بودن اصلا یک طبقه اجتماعی با یک شأن اجتماعی خیلی بالایی داره. هر کسی اصلا در حدی نیست که بخواد جلاد بشه. غیر از اون بحث طبقه، خود جلاد بودن یه سری ویژگی‌های مثبتی ها میطلبه. شما برای اینکه بتونید تبر برداری، کله یه نفر رو ببری، باید خیلی گولاخ باشی، به لحاظ جسمانی خیلی تنومند باشی، یه سری ویژگی مثبت این مدلی داشته باشی. و یه پسری هست از یک خانواده‌ای که پدرش جلاده، برادراش خیلی از خودش بهترن، خودش یه آدم لاغر لاجونی به لحاظ فیزیکی درب و داغونیه که هیچکی این آدم رو جدی نمیگیره و این برای این که روی همه رو کم کنه و بگه که رو من حساب کنین، میخواد جلاد بشه. یعنی فکر کنین زاویه دید این داستان کاملا برعکسه. به جای اینکه از زاویه دید یک قربانی یا یک اعدامی به داستان نگاه کنه، از زاویه دید یک کسی که آرزوش جلاد بشه داره به داستان نگاه میکنه. نژاد پرست، بردهدار، موجود بغایت دوست نداشتنی و چندشاور و حال به همزنیه. یعنی یه ذره مخصوصا اوایل کتاب که با یه خدمتکارش بود یا بردش بود که یه آدم سیاه‌پوستیه و خیلی نژاد پرسته. شما اوایل کتابو که میخونین میخواین بالا بیارین روی شخصیت این آدم و بعد خلاصه یه اتفاقایی میفته که میگن اگر بری فلان کارو بکنی خیلی گولاخ و قوی میشی و دیگه همه جلوت لنگ میندازن، تو مقام جلادی رو توی شهر دیارتون میگیری. بابا و داداشش هم میگن آخه تو بری این کارو بکنی جوجه، نمیتونی که. خلاصه که پسرم برای این که روی اونا رو کم کنه به اون سفر دور و دراز میره تا به اون درجه دست یابد و بگه که دیدین تونستم. به طرز عجیبی حالا یه سری اتفاقاتی این وسط میفته، یه تجربیاتی همین آدم پیدا میکنه. برای اولین بار از یه شهری رد میشه که تو اون شهر زندان داشتن، اصلا اعدام نمیشده و برگاش میریزه. اصلا اینطوری بوده که آقا چرا زندان داره، اینا همشون یه مش حیف نونن، چرا مثلا فلان میکنیم بیسار. فکر میکنم مردم اون شهر یه مش دیوانن. و وقتی که حالا اون اتفاقات سپری میشده به اون درجه عرفان میرسه که برمیگرده به شهر و دیارشون، میگه که خب دیگه مقام جلاد سال رو بدیم به من. این شروع میکنه به این که اصلا من میخوام اعدام رو لغو کنم. همه اینجوری هن که داداش تو پاره کردی خودتو که بری جلاد بشی و میخوای خودت نون خوردن بندازی اعدام رو لغو کنی. خلاصه با یه ترفنده‌ای میاد زندان رو احیا میکنه توی اون شهر، بازپروری رو احیا میکنه، خورده اعدام رو کم میکنه تو اون منطقه تا بالاخره این ریشه و رسمش بر بیفته. یه شبه نمیتونسته جامعه رو عوض کنه ولی به مرور این کار رو انجام میده. این داستان از این جهت فوق‌العاده آموزنده است چون داره نشون میده که آدم نشوترین و دوست نداشتنی ترین و نکبت‌ترین موجود روی زمین هم اصلاح پذیره. همه استحقاق یک شانس دوباره برای آدم شدن رو دارن. از این جهت این اثر برای من خیلی با ارزشه. یک کتاب دیگه که میخوام بهتون معرفی کنم و از ویدئوی قبلی بهش پیوند میزنم. تا الان من یک کتاب با زاویه دید آدمی که قرار اعدام بشه و با زاویه دید کسی که قرار اعدام بکنه بهتون یه کتاب معرفی کردم و چند تا پادکست. بیاین بریم سر وقت کتاب سوم. کتاب سوم در مورد کسیه که قرار اعدام بشه ولی جون سالم به در میبره. چجوری؟ الان براتون میگم. یه کتابی هست به اسم روح گریان من که اصلا این کتاب خودش مستحق یک ویدئوی دیگه است. براش هم ویدئو میسازم. کیم هیون هی یه زن تروریست بوده، جاسوس و تروریست کره شمالی بوده که اقدام میکنه به بمبگذاری یه هواپیمای مسافربری و باعث مرگ خیلی ها میشه. و زمانی که این بمبگذاری رو انجام میداده توی کره شمالی شستشوی مغزیش داده بودن که اگر این کارو بکنی باعث اتحاد دوتا کره میشه. حالا شاید برای شما مسخره باشه که چنین چیزی چطور ممکنه. اینا رو دیگه میذارم توی اون ویدئوی خلاصه کتاب روح گریان من. ولی بگذاریم این بنده خدا فریب میخوره، این بمبگذاری رو انجام میده، تا یه مدت زمانی هم اصلا گردن نمیگیره با اینکه دستگیر شده بود. اصلا وانمون من که کره‌ای نیستم، من که اصلا نمیفهمم چی میگی، من ژاپنی ام، من چینی ام. تا اینکه بالاخره روبروش میکنن. ببین این خانواده هایی که تو عزادارشون کردی، این تپه‌ایه که جناب علی اجالتا دیگه الان گردن میگیری نه؟ و وقتی که با جنبه گندی که زده بود روبرو میشه، نادم و پشیمان میشه.
نادم و پشیمان میشه. و البته توی این پروسه دادخواهی و اعتراف گرفتن ازش، ایشالله اگر دروغ نباشه، این کراش میزنه رو بازپرسش، یعنی حتی هپی اندینگ باحالی هم داره. پس بعدن میره با بازپرسش ازدواج میکنه. از این کیس عجیب غریبی. خلاصه که این کراش میزنه روی بازپرسش و از اون طرف هم خب به لحاظ احساسی خیلی به هم ریخته بوده از اینکه کاری که کرده بود نتیجهش رو داشت میدید. شروع میکنه به زندگی نامه خودش رو نوشتن. حالا میگم چقدرش پروپاگاندا باشه چقدرش واقعیت، ایشالله که خیره، ایشالله که واقعیه. میاد و تجربیاتش رو مینویسه. این کتاب منتشر میشه. قرار بود که از پول این کتاب حداقل یه بخشی از دیه قربانیان رو پرداخت کنه. خودش امیدی نداشت که بخشیده بشه و حکم اعدامش لغو بشه. ماله نمیکشم، توجیه نمیکنم، فقط میخوام بدونین که تو چه شرایطی دست به این کار زدم. ولی به هر حال به خاطر کتابی که منتشر شد خیلی ها تحت تاثیر قرار گرفتن و بعدن رئیس جمهور کره جنوبی که عوض میشه یا آقایی رو کار میاد دستور میده، یعنی خود ریاست جمهوری دستور میده که این حکم اعدام لغو بشه، عفو بخوره به این خانوم و مورد عفو قرار میگیره. خب طبعا این دیگه پاشو نمیتونسته از کره جنوبی بیرون بذاره، چون به هر حال جاسوس فراری و تروریست کره شمالی بوده. هر جایی براش فرشل قرمز پهن نکردن. به هر حال کره شمالی میخواد بزنه شتکش کنه دیگه. پس تو همون کره جنوبی اعلام پناهندگی سیاسی میکنه و با کراشش ازدواج میکنه. خلاصه که کره‌ها فقط تو فیلم و سریالشون اینجوری نیستن، واقعیتشون هم اینجوریه. و اما بیایم قسمت جنجال برانگیزتر ویدیو، جایی که میخوام مشخصا در مورد پادکست آخرین شاهد صحبت کنم. توی روزهای اخیر خیلی بحث سر این بوده که این آدم به واسطه اون اپیزود آخر کاری که توی چنلش منتشر کرده، این از 1 سال زودتر برای قتل زنش داشته برنامه ریزی میکرده و فلان بهمان اینا. اول از همه این که گفتم این پرونده در مراحل ابتدایی تحقیقات. من الان نمیخوام در مورد پرونده صحبت کنم برای اینکه شواهد کافی برای اثبات هیچ چیزی وجود نداره و هر لحظه ممکنه مدارک و شواهد جدیدی رونمایی بشه. دومین نکته اینه که این اپیزود مال پارساله و وقتی که شما گوش میدید از قبل سفر رو دنبال داشته باشید، اصلا یه مسابقه داستان نویسی ژانر جنایی بود. یه سری کاربرها هم شرکت کرده بودن، آثار فرستاده بودن، دخترم نکن. و این داستان رو خود این فرد نوشته، اما همچین خیلی هم از تخیل خودش ننوشته. یعنی با توجه به پرونده های قبلی که کاور میکرده، این جملات و حرف ها بیشتر انگار از زبون اونها داره گفته میشه، چون عیناً این حرف ها رو زدن. مثلا همون این خشونت بیشتر از چیزی بود که بتونم تحملش کنم، سر بریدش تو دستم بود. این بخش از حرف ها بریم پرونده های اپیزودهای مربوط به پرونده اد کمپر رو تماشا کنین. این حرف ها رو اون یارو قبلا زده، یعنی اومده حالا در قالب یه داستان رمانتور نقل قول کرده از اون یارو، تمایلات درونی خودش رو ننوشته. از اون طرف یه سری اطلاعات ضد و نقیض داری، هم از گزارش خبرنگارا و نحوه پوشش خبری وجود داره، هم یه سری سوء استفاده سیاسی داره از این ماجرا میشه. مثلا یه سری صحبت‌های نژاد پرستانه و ناجور در مورد این پرونده صورت گرفته. اسم نمیارم، ولی مثلا یکی تیتر زده بود که یک زن گیلک به دست شوهر ایرانیش کشته شد. چه مزخرفی، از کجاتون در آوردین همچین جفنگی ها؟ یا یه عده دیگه به خاطر شعاری که در پست آخر پیج اینستاگرام آخرین شاهد بود اومدن بهره برداری های سیاسی خودشون رو کردن. اسم نمیارم چه شعاری و اسم نمیارم کدوم گروه ها، خودتون بهتر از من در جریانین. وقتی که این اتفاقات داره میفته، بازار شایعه داغه و هر کسی هم این وسط میخواد لاشخوربازی در بیاره و منفعت خودش رو بچسبه و از این پرونده بهترین بهره برداری سیاسی و شخصی خودش رو انجام بده. اگر تا اینجای کار همراه من بودین، خیلی از شما خواهش میکنم که فعلا شما لااقل به این شایعات دامن نزنین، شما به این محتوا دامن نزنین. خانواده همون خانم و همون آقا توی ایران هستن، با حرفهای ما آزرده میشن. اصلا فکر کنین
عزیزتون یه قاره اونورتره، خیلی فاصله فیزیکی داره، دسترسی ندارین، بعد تمام تن و بدنتون دائم بلرزه، عزیزانتون این شایعات رو بشنون چه حسی بهشون دست میده، حالا بیا و 3 ساعت توجیهشون کن که بدنی قطع نشده اینا، چون یه باگ ترجمه هم این وسط به وجود اومده بود دیگه. تمام خبرها و خبرگزاری‌ها نوشتن جسد تکه تکه در چمدان، در صورتی که خبر انگلیسی داره میگه human remain. متنشو من عکسشو اینجا میذارم. human remain رو درسته که تحت لفظیش میشه بقایای انسانی، ولی به جسد درسته هم میگن. ماما اجازه میدی من حرفمو بزنم؟ human remains رو برای صرفاً دست بریده، سر تیکه پاره شده، دل و روده توی چمدون نمیگن. خب human remains رو برای اسکلت کامل دارن میگن، واسه یه جسد کامل هم استفاده میشه. به خاطر باگ ترجمه و اینکه خب بالاخره تو عقل نمیگنجه که یه آدم درسته تو چمدون جا بشه، از اون طرف یه سری شایعات از این طرف دامن خورده بود که مقصرش خبرگزاری ها و اختلاف زبانی بود. همین موضوع خیلی از خانواده ها رو واقعا ناراحت کرده. لطفا حداقل بیایم تا نتیجه قطعی، تا شواهد بیشتری ارائه نشده، خودمون به این شایعات دامن نزنیم. من باید زودتر این ویدیو رو قطع کنم تا این گربه کچلم نکرده. مرسی که این ویدیو رو با تمام جنجال برانگیز بودنش و با تمام ملاحظات اخلاقی که وجود داشت براش تا پایان تماشا کردین. اگر جدیدن و به خاطر ماجراهای پادکست چنل منو دنبال میکنین، بهتون میگم که من چند تا پلیلیست باحال دارم. پلیلیست زنان و جنسیت و پلیلیست ریاکت روی مسائل اجتماعی که اون پلیلیستام هم سر بزنین. خلاصه مقالات خیلی باحالی توی چنلم گذاشتم. اگر مایل بودید از الان به بعدم توی چنلم باشید. اگر مایل نبودید بدونین که من قرار نیست توی این کانال محتوای جنایی بذارم. من کارم تحلیل مسائل اجتماعی و معرفی کتابه. مامان کشتی منو. من باید این ویدیو رو قطع کنم. ممنون که با من همراه بودید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. از این که حمایت هم میکنین خیلی از شما متشکرم. یه دونیشن لینک هم توی کپشن گذاشتم. اگر دوست داشتین و کرمتون بود خوشحال میشم که با کمک‌های مالیتون ریالی بدین که این مجموعه قسمت ها رو با کیفیت و امکانات و دستگاه های بهتری ضبط کنم و براتون محتوا تولید کنم. روزتون بخیر. خداحافظ همگی.